سلام دوستان عزیز. یه موتور اینورتر خطی یکی از بچه ها سوار کرده بود و به گفته خودش یک روز بیشتر کار نکرده، یک روز الی 2 روز و سر صدای زیادی میداد. خلاصه من گفتم بیار تا نگاه کنیم. وقتی آورد روغنی که ریختم خیلی کثیف بود، یعنی سیاه بود کاملا. بعد که موتور شکافتیم ببینید چه اتفاقی افتاده. قبلا از این نمونه من برای شما توضیحاتی دادم. یک کاسه آهنربایی اینجاست، یعنی اینا یه آهنرباست، آهنرباییه که توسط یه چیزی مثل چی بگم، حالا مثل حسیری چسب زدن و اینا رو به هم وصل کردن. ببینید هنوز آثارش اینجا هست، ببینید اینجا. حالا این ظاهرا شکسته شده. مدل‌های قبلی آهنرباش خیلی کوچیک‌تر بود، ولی این مدل ظاهرا خیلی بزرگتر گرفتن آهنربا و خب به هر دلیل اتفاقی که افتاده این آهنرباها از هم جدا شدن. اینا باید به صورت یک نواخت و یک دست باشه، ولی میبینید که از هم جدا شده، ساییدگی به وجود اومده و چقدر آشغال و کثافت همه جا گیر کرده و همه جا رد شده. ببینید خب من فکر کردم شاید ابتدا ساییدگی از قطعات مکانیکی باشه، اما میبینید سوپاپ مکش چه تمیز و مرتبه و قسمت دهش و اینم سرسیلنده و اونم سوپاپ دهشه اون وسطی که خیلی هم مرتب و تمیزه. منتها اطراف این قسمت خیلی ناجور کثیف بوده و این حالت جامی بهش دست میداد، چون دوست من گفت وقتی که میزنی کار نمیکنه. بعد یه دونه موتور که سیمپیچ سالم بود ولی فشار نداشت و بردن و امتحان کردن، خب اونجا کار میکرد. حالا این که چه اتفاقی افتاده که این ساییدگی به وجود اومده و اینو خراب کرده، من حدسم اینه که این فیلرگیری درست نبوده، چون اینا فیلرگیری خیلی عجیبی داره نسبت به موتورای مشابه، موتورای معمولی. به هر حال اینم تجربه بود که خواستم با شما به اشتراک بذارم.